میریم مامان؟ آره، تو میری خونه خاله انوشه، منم میرم سر کار. شما میری سر کار؟ آره دیگه. یعنی مامان جون من هر روز باید برم پیش خاله انوشه؟ نه خیر، از فردا میری مدرسه. تا وقتی من از کار برگردم پیش پرستار میمونی. پرستار کشش؟ میاد دیگه. برو دیگه، آفرین. این قدم سوال نپرس. میپرسم. بله دانیال. صبحونه خوردی؟ آره خوردم. باشه ببین، من با آقا شهیار حرف زدم. چه حرفی؟ بابا همون که تو دفترش کار کنی دیگه. حتی گفتم برات سرویس هم بذاره. اونم قبول کرد. ببین دانیال. چیو ببینم؟ تو خوشحالی دیگه. قسم میخورم خیلی خوشحالم. فقط تو را داشتم فکر میکردم چطوری بری و برگردی. الان دیگه اون مشکلم برطرف شد. حالا کی برم؟ امروز برو دیگه. اصلا الان برو. حاضر شم؟ آره. فقط داشتیم میرفتی بهم پیام بده. راستی ببین روحان بیدار شد. اون که خیلی وقت بیداره. یه لحظه گوشیو بده بهش بگم که اذیتت نکنه. نه تو به کارت برس، خودم باهاش حرف میزنم. باشه پس. خداحافظ. خداحافظ. عزیزم تو اصلا به من نگفتی بحث کار کردن تو دفتر آقا شهیار پیش اومده. چی میگفتم؟ تا لحظه آخر معلوم نبود دانیال قبول کنه یا نه. بعد؟ معلوم نیست چطوری قبول کرد. همین که رفت اداره از اونجا زنگ زد. گفت پاشو برو. ببینش حالا چه خوشگل کرده. میخوای کار کنی یا آتیش بسوزونی؟ باشه دیگه روحامو بهت میسپارم. فقط همین یه روزه. از فردا پرستار میگیریم دیگه، مشکلی نیست. مشکلی نیست عزیزم. باشه موقع برگشت از اداره میام میبرمش. باشه مشکلی نیست. روحام من دارم میرم، خاله رو اذیت نکنی ها. خب خدافظ. فعلا. راستی ببین این گردنبند واقعا اصله؟ آره بابا کاملا اصله. خب پس با حقوق آقا دانیال چطوری اینو گرفتی؟ مگه گفتم دانیال گرفته؟ خداحافظ. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.